بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما آغاز میکنیم با چپتر پنجم خود که عبارت از پوینترز می باشد. ما میخوانیم پوینتر چی می باشد، چه قسم از آن استفاده کرده می توانیم، چی آسانی ها را بر ما مهیا می سازد در پروگرامینگ و خصوصا در زبان سی که ما در فانکشن چه قسم از آن استفاده کرده می توانیم، در ارائه چه قسم از آن استفاده کرده می توانیم و در دیتا استراکچر چی برای ما چقدر مهم می باشد. پس شروع می کنیم با introduction on pointers are one of the core component of the C programming language. A pointer can be used to store the memory address of another variable. ما فقط تا اینجا یک نقطه را خواندیم. پوینتر چی می کند؟ ادرس یک دیگه وریبل را که خود استور می کند. چی وریبل باشه، چی فانکشن باشه، or even other pointer. حتی از دیگه پوینتر را همان میموری ادرسش را که خود استور می کند تا بتواند هر چی دیتا در آن باشد از آن استفاده کرده بتواند. The use of pointers allows low level memory access. همچنان dynamic memory allocation و many other functionality in C. به این معنی که پوینتر ما را بسیار وادار می سازد و یا هم گفته می توانیم بسیار یک فسیلیتی می دهد که ما در لو لیول میموری اکسس داشته باشیم و همچنان دینامیک میموری به چی مانا دینامیکلی ما در وقت کمپایلیشن که یک وریبل عام که ما از آن استفاده میکنیم، مثلا int x میگرفتیم یا int i میگرفتیم، پس اینا در حالت عام در وقت کمپایلیشن اکسس میکرد همه چیز را، ولی دینامیکلی در وقت رن تایم از آن استفاده می شود که آن را ما در ویدیوهای بعدی به تفصیل میخوانیم. Definition of pointers in C language. خب ما گفتیم که پوینتر استور میکند در خود چی را؟ یک ادرس دیگه وریبل را، چی وریبل عام باشد، چی دیگه پوینتر باشه و یا هم فانکشن باشه. و همچنان اینجا یک نقطه دیگه اضافه شده است که it used to access the value of variable indirectly. در وریبل عام ما چی میکردیم که مستقیم ما میگرفتیم مثلا int age مساوی به 20، ایج ما 20 شد، ولی در اینجا چی میکنه؟ پوینت یک دیگه وریبل معرفی میکنیم و میریم ادرس آن ایج را میگیریم. ایج ادرس وقتی گرفته شد با آسانی ما میتونیم از همان دیتاش استفاده کنیم. پس به این ترتیب ما میتوانیم بجای اینکه خود وریبل را ما استفاده کنیم، از indirectly از همان وریبل ما توسط پوینتر استفاده میکنیم. Understanding pointers is crucial. Crucial به این معنی که بسیار مهم می باشد for writing efficient and powerful C programs. خب همچنان ما گفته میتونیم pointer is defined as a derived data type. Derived data type به این معنی که اخذ شده that can store the address of other C variables که استور میکند ادرس دیگه وریبل ها را در زبان سی و یا هم گفته میتونیم memory location دیگه وریبل ها را. We can access and manipulate the data stored in that memory location using pointer. بعداً ما وقتی اکسس پیدا کردیم با آن memory location ما میتونیم هر کاری با دیتای آن انجام بدیم. Structure of pointers چی می باشد؟ memory address می باشد، یک دیتا تایپ می باشد و همچنان ما می توانیم در صورتی که اگر ما یک قیمت با آن نداریم پس ما با آن نل را مساوی قرار بدیم. Pointer declaration and initialization. ما در ویدیو بعدی می خوانیم که star و همچنان ampersand که address of به معنی در انگلیش می باشد address of و همچنان دیرفرنس میگوید
پس ما این را در ویدیو بعدی میخوانیم. فعلا فقط یک استراکچر و یا هم یک مثال در این کار میگیریم تا ما بفهمیم و با پوینتر آشنا شویم. و اگر در صورت این را قبلا فهمیدیم که در صورت اگر ما چیزی قیمت نداشته باشیم، مثلا یک وریبل نداشته باشیم، پس در اوایل ما میتوانیم نل را مساوی کنیم. پس این یک دیکلریشن و همچنان اینیشیالایزیشن هر دو می باشد. این می باشد end star ptr، این می باشد دیکلریشن و همچنان در اینیشیالایزیشن ما داریم همان ptr را مساوی می کنیم با یک مثلا یک وریبلی که داریم به اسم نم و امپرسند را و یا ادرس آف را در قبل از آن به خاطر میدیم تا ادرس آن را بگیرد در پوینتر استور کنیم. پوینتر چی میکند؟ باز در اینجا دیرفرنس را برای چی ما استفاده کردیم؟ تا ما قیمت همان را هر چی که در آن استور بود ما با آن اشاره کنیم و از آن در پروگرام خود استفاده کرده بتوانیم. پس میریم به IDE و دیکلریشن و اینیشیالایزیشن آن را پرینت میکنیم تا ببینیم چی برای ما پرینت میکند. از هم اول در اینجا یک وریبل ساده را معرفی میکنیم و میگیریم مثلا x مساوی به 10. بعد از آن ما میاییم یک دیکلریشن میگیریم پوینتر مثلا ptr، ما هر چی نام گذاشته میتونیم اینجا، فقط کافی است مطابق قوانینش باشد. اینجا هم کامنت میگیریم declaration of pointer و در اینجا هم حالا مساوی میگیریم به ادرس x. پس نوشته میکنیم ptr مساوی میشود به چی؟ address of x. بعد از آن از همه اول میایم ما پرینت میکنیم خود x را. فعلا فراموش کنید که پوینتر چی میکند و همچنان این دیرفرنس چی میکند و همچنان این address of operator چی کار انجام میده. اینجا فقط ما میبینیم که برای ما جواب چی میدهد و تنها با آن آشنا میشیم. در ویدیو بعدی از آن به تفصیل ذکر میکنیم. نوشته میکنیم value of چی؟ x. در اینجا از % d استفاده میکنیم و یک بکسلش n و بعد از کاما ما میگیریم x. خب این را خب ما میفهمیم که چی برای ما پرینت میکنند. حالا میایم ادرس x را ما پرینت میکنیم. خب به این معنی که ادرس x چی می باشد؟ پس نوشته میکنیم، باز هم همین را ما کاپی میکنم و اینجا نوشته میکنم address of x و بجای d ما چی استفاده میکنیم؟ p استفاده میکنیم چون ما پوینتر و یا هم رفرنس آن را میگیریم. پس میاییم اینجا هم address of نوشته میکنیم. میاییم بعد از کنترل اس آن را پرینت میکنیم که برای ما چی پرینت شد. خب میبینیم که برای ما یک ادرس، یک نوعی از ادرس برای ما پرینت شد. باز هم ما میاییم address of pointer یا ptr گرفتیم و در اینجا ما ویلیو میگیریم. این بار ادرس نه بلکه ویلیو که قیمت آن چی می باشد. پس میگیریم بجای ptr چون ما فقط ptr را میگیریم. پس ptr را گرفتیم. بعد از کنترل اس ما کد خود را
رن میکنیم و میبینیم که باز هم برای ما یک ادرس را داد. پس به این معنی که ما ادرس آن را در PTR استور کردیم. در پوینتر PTR ادرس آن را ما چی کردیم؟ استور کردیم. حالا یک چیز دیگه که ما وقتی چه قسم قیمت آن را میگیریم باید باز هم بیاییم و با جای پرسند پی پرسند دی نوشته میکنم و اینجا هم پوینتر میگیریم. خب برای ساده سازی ما آن را خلاص میکنیم. خب پایینش که حال پاک کرده میخو اینیشیالایزیشن بود و دیکلریشن را همچنان پاک میکنیم. بعد از کنترل ما حال رن میکنیم کد خود را و میبینیم که برای ما قیمت پوینتر PTR را چی میگوید؟ دا. چرا دا؟ چون ما خود قیمت را گرفتیم. ما اشاره کردیم به خود چی؟ به خود همان قیمتش. پس به این ترتیب ما از آن استفاده کرده میتوانیم. اگر ما همان ادرس را خواسته باشیم پس فقط PTR مساوی میکنیم. این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.